اگر فکر میکنی با نخریدن سرمایه‌کن خیلی زودتر دست تو لاین بافتمون راه میفته یا یک مقدار توی هزینه‌هات صرفه‌جویی میکنی، میخوام بهت بگم که سخت در اشتباهی و داری توی یه باطلاقی دست و پا میزنی که هرچی بیشتر تلاش کنی کمتر موفق میشی. امروز خیلی از کسایی که تازه لاین بافتمون رو شروع کردن فکر میکنن که با نخریدن سرمایه‌کن و تمرین روی سر طبیعی خیلی زودتر دستشون تو لاین بافتمون راه میافته یا یک مقدار هزینه هاشون کمتر میشه. اما امروز توی این ویدیو میخوام بهت بگم که این کاری که داری میکنی یه اشتباه بزرگه و با یه سری دلایل منطقی قانعت بکنم که باید حتما توی وسایل اولیت سرمایه‌کن هم باشه. آخر ویدیو رو هم اختصاص دادم به معرفی ویژگی‌های یک سرمایه‌کن خوب که مناسب لاین بافتمونه، پس اصلاً انتهای ویدیو رو از دست نده. اولین دلیلی که مطمئنم قانعت میکنه برای خرید سرمایه‌کن اینه که لاین بافتمون لاینیه که نیاز به تکرار و تمرین زیاد داره و تو باید حداقل در طول روز 1 الی 2 ساعت زمان بذاری روی تمرین انواع بافتا تا دستت راه بیفته. اما ممکنه خیلی هاتون علاوه بر حالا اون شغل بافتمون 1000 تا کار دیگه داشته باشین. یکیتون ممکنه دانشجو باشه، یکیتون ممکنه توی کار دیگه مشغول باشه، یکیتون هم ممکنه حتی خانه‌دار باشه یا بچه کوچیک داشته باشه و همیشه تایم خالی نداشته باشه و یه زمان به خصوصی رو برای تمرینش بذاره. آیا توی اون زمان به خصوص تو میتونی مدلت رو راضی کنی که بیاد پیشت؟ و آیا تو اون تایم تو مدل داری که تمرین کنی؟ مثلا اگر تو یک خانم خانه‌داری هستی که یه بچه کوچیک هم داری، ممکنه که بعد از خوابوندن بچت بخوای تمرین بکنی. مثلا ساعت 11-12 شب. آیا اون موقع تو میتونی مدلتو بیاری بشونی زیر دستت؟ قطعاً نه. خیلی هاتون نمیتونید این کار رو انجام بدین. پس اینجاست که شما متوجه میشید بودن یک سرمایه‌کن توی وسیله هاتون چقدر میتونه برای یادگیریتون مفید باشه و کمکتون بکنه. و اما دلیل دوم، دخترا زمانی که شما یه حرفه‌ای رو یاد میگیرید یه مقدار زمان میبره تا توی اون حرفه و توی کار کردن با وسایل اون حرفه به تسلط برسید. مثلا شما بافتمون رو در نظر بگیرید. خب ما یک مقدار کشش مخصوصی بهمون میدیم و برای اینکه یه بافت رو تمیز بزنیم روی تکنیک دست گرفتنمون کار میکنیم، نه اینکه لزوما موهای مشتری رو بکشیم. اینکه شما چه مقدار مواد مصرف بکنید برای موهای مشتری که نه زیاد موهاش خیس بشه و نه خیلی خشک باشه که نتونید بافتتون رو بزنید. اینکه شما با شونه دنباریک چجوری کار بکنید که باعث خراشیدن پوست سر مشتری نشید و احیانا اذیتش نکنید. اینکه شما با قیچی، قلاب و بقیه وسایلی که تو دستتونه چجوری کار کنید که باعث اذیت شدن مشتری نشید. همه اینا رو به مرور با تمرین روی سرمایه‌کن یاد میگیرید. پس همون اول نرید روی سر طبیعی کار کنید، چون اون کسی که زیر دست شما نشسته یک انسانه و ممکنه شما پوست سرش رو اذیت بکنید، کشش زیادی به موهاش بدید و خستش کنید و باعث اذیت شدنش بشید. پس اون مدل دیگه زیر دست شما نمیشینه. حتی اگر شما بعداً هم دستتون را بیفته و یاد بگیرید چجوری با وسایلتون کار بکنید، اون مدل به خاطر خاطره بعدی که زیر دست شما نشستن داره، شاید دیگه راضی نشه زیر دست شما بشینه. پس امتیازهای خودتون رو از دست ندید. کافیه شما 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه روی سر طبیعی، روی سر مانکن تمرین بکنید و بعد برید روی سر طبیعی تمرین کنید. اینجوری قطعاً اون مدل همیشه زیر دست شما میشینه. میخوام قبل از اینکه نکته سوم رو توضیح بدم، بهت بگم که اگر این ویدیو رو دوست داشتی و برات مفید بود، خوشحال میشم با لایکی که میزنی ازم حمایت کنی. تو نکته سوم شما باید دقت کنید که زمانی که شروع می‌کنید به یادگیری لاین بافتمون، ممکنه یه بافت ساده مثل هلندی رو شما بیشتر از 2 ساعت زمان بذارید براش، که در اون صورت اون مدلی که زیر دست شما نشسته واقعاً خسته و کسل میشه. اما به مرور زمان و با تمرینایی که می‌کنید این تایم کم و کمتر میشه. پس چه بهتر که شما زمانی که به یک مقدار مهارت اولیه رسیدید و حداقل تونستین یه بافت هلندی رو زیر 1 ساعت بزنید، اون موقع از مدل طبیعی کمک بگیرید. شما زمانی که شروع می‌کنید به یادگیری بافت،
ممکنه چندین بار مجبور بشید وسط کار بافتتون رو باز کنید یا همون گره اول رو چندین بار بزنید و اشتباه باشه و باز کنید. خب در اون صورت اون مدلی که زیر دست شما نشسته خسته میشه، کسل میشه و دیگه زیر دست شما نمیشینه. اما زمانی که شما تکرار و تمرین کردین، به اون مهارت اولیه رسیدید و میتونید یک بافت رو در حد 80 90 یا 100 روی سرمانکن بزنید، اون موقع میری روی سر طبیعی تمرین میکنی و حداقل یک بافت رو در حد 50 و 60 میتونی روی سر طبیعی بزنی. در اون صورت مدلت هم خیلی اذیت نمیشه و بعد از اون تمرینای بیشتری رو سر طبیعی انجام میدین. خب اگر تا اینجای ویدیو قانع شدی که چرا باید سرمانکن داشته باشی توی وسیله‌هات، تا آخر ویدیو همراه من باش، چون قراره ویژنگی‌های یه سرمانکن خوب که مناسب لاین بافتمون باشه رو هم بهت معرفی کنم. اولین نکته، دقت کنید که یک سرمانکن با کیفیت لزوماً سرمانکنی با موی طبیعی نیست. هر لاین زیبایی سرمانکن مخصوص به خودش رو داره. یعنی شما تو لاین شینیون چرا؟ بهتره که از سرمانکن طبیعی استفاده کنید، چون بالاخره میخواین با بابلیس، اتو، ویب یه سری استایلا بهمون بدید که خب روی سرمانکن‌های الیاف با اون کیفیت و تمیزی نمیشه انجامش داد. اما برای بافتمون نه، همین سرمانکن‌های الیاف خیلی هم خوبه و خیلی از بافتا رو میتونید روش انجام بدید. دومین نکته این که برای اوایل کارتون به هیچ وجه سراغ سرمانکن‌هایی با رنگ بلوند و آمبره نرید و سعی کنید از سرمانکن‌هایی با رنگ‌های تیره مثل عسلی یا قهوه‌ای تیره استفاده بکنید. حالا چرا؟ دخترها، اولا سرمانکن آمبره چون توی ریشه 2 تا رنگ مو داره، یعنی هم رنگ موی تیره و هم رنگ موی روشن، این باعث میشه که تقسیم بندیتون اونجوری که شما فکر میکنید تمیز نشه. یعنی خیلی اذیت بشین تا یه خط تمیز جدا کنید. و اینکه حتی اگر هم تمیز باشه خطتون، از دور به خاطر 2 رنگ بودن موها خطای دید ایجاد میکنه و اون خط رو صاف و یک دست نشون نمیده. پس شما برای تقسیم بندی های بافتای کف سری خیلی اذیت میشین. سرمانکن بلندم همین. به خاطر اینکه رنگ موهاش با رنگ حالا اون کف سرمانکن یکیه، خیلی اذیت میشین. خصوصا توی تقسیم بندی های ظریف یا اگر بخواید بافتای ژورنالی تمرین کنید، بهتره که از رنگ تیره استفاده کنید. همونطوری که خودتون میدونید خیلی از بافتکارا زمانی که میخوان بافت ژورنالی بزنن، با مدلی با موهای بلند نمیزنن. همیشه مدلاشون مشکی هن. یعنی رنگ موهای مدلشون مشکیه. یکی از دلایلش همینه که چشم خیلی اذیت میشه موقع تقسیم بندی های ظریف و دلیل بعدیش همینه که خب بافتای کف سری روی موهای تیره خیلی جلوه قشنگتری داره. قبل از اینکه نکته دوم رو بهتون بگم، همین الان بهم بگین که شما موقع خرید سرمانکن تیره خریدین یا روشن، و یا اینکه الان دارید با سرمانکن تیره تمرین میکنید یا روشن. اما نکته بعدی که من همیشه به هنرجوام تذکر میدم اینه که سرمانکن رو اصلا اینترنتی سفارش ندید و حتما حضوری برید. حتی اگر اون سرمانکن بهترین سرمانکن باشه، گاهی وقتا یه اشکالات کوچیکی توش هست. مثلا دقت کنید که دوخت کف سر سرمانکن، یعنی دوخت موهای سرمانکن، کاملا پر و منظم باشه. چرا؟ چون این سرمانکن قراره تقسیم بندی بشه، پس باید به صورت یک دست موها روش دوخت شده باشه و مرتب باشه. و دقت کنید که وسط سرمانکن یه کچلی، یه ریزشی که حتی شاید مشکل از مثلا بگیم همه سرمانکن‌های اون شکلی نباشه. حالا این یه دونه احیانا اینجوریه و اون فروشنده موقعی که داره جنس رو برای شما میفرسته نمیشینه دونه به دونه توی سرمانکن‌ها رو نگاه کنه. یه سرمانکن داره برای شما میفرسته. اما شما زمانی که حضوری میرید برای خرید سرمانکن، حتما چک بکنید، موهای سرمانکن رو آروم آروم از هم باز بکنید و توی سرمانکن رو نگاه کنید که هم کچلی نداشته باشه توی موهاش و همین که کاملا دوخت منظم و یک دستی داشته باشه. اما نکته سوم که موقع خرید سرمانکن خیلی مهمه و باید بهش دقت کنید اینه که زمانی که یه سرمانکن میخرید، حتما 2 طرف موهاش رو حالا حدودی از وسط باز کنید و توی دستتون بگیرید. اینجوری متوجه میشید که حجم 2 طرف موهای سرمانکن یکی هست یا خیر. گاهی وقتا ممکنه
یه طرف سرمایه‌کن حالا توی اون دوختایی که دارن میزنن موهای بیشتری دوخته باشن و طرف دیگر رو موهای کمتری دوخته باشن. شاید این تو ظاهر خیلی نشون نده، اما زمانی که شما یه بافت میزنید مثل هلندی، مثل فرانسوی، خیلی مهمه که حجم دو طرف موها یکی باشه. پس اگر شما چک بکنید میتونید همونجا اگر مشکلی داشت تعویضش بکنید و یک سرمایه‌کن بگیرید که حجم موهاش یکی باشه. اما یه نکته تکمیلی هم بهتون بگم. خیلیاتون میگید من سرمایه‌کن خریدم، خیلی موهاش بلنده، چی کار کنم؟ آیا میتونم موهاش رو کوتاه کنم؟ بله، هیچ اشکالی نداره. شما زمانی که یه مدت با سرمایه‌کن کار کردین و بافتایی که نیاز داره به اینکه شما روی موهای بلند هم تسلط داشته باشید، مثل بافت هلندی و فرانسوی، وقتی اون بافتا رو تمرین کردین، هیچ ایرادی نداره اگر یک مقدار موهای سرمایه‌کنتون رو کوتاه بکنید. در ضمن دقت بکنید که هر سرمایه‌کن وقتی یه مدت ازش استفاده میشه، حالا بعد از اون روش‌های احیایی که من توی ویدیوهای بعدی قراره بهتون بگم ما احیاش میکنیم، باز هم نوک موها یک مقدار وزه و احتیاج داره که یک مقدار کوتاه بشه و نوکگیری انجام بشه به نوعی. پس اصلا نگران نباشید. نمونهش این سرمایه‌کنیه که من چند وقت ازش استفاده کردم و به خاطر اینکه آمبره بود و من بعدا پشیمون شدم به خاطر آمبره خریدنم، قسمت آمبره‌ش رو کلاً کوتاه کردم، یعنی رنگ روشنش رو کلاً قیچی کردم. پس هیچ اشکالی نداره، فقط سعی کنید موقع کوتاهی خیلی تمیز این کار رو انجام بدید. حتی پیشنهاد من اینه که از کسی که یه مقدار حالا مهارت و تخصص داره کمک بگیرید تا موهای سرمایه‌کنتون رو مرتب و تمیز براتون کوتاه بکنه که حالا دهن ریخته و شلخته نشه سرمایه‌کنتون. خب اینم از ویدیوی آموزشی سرمایه‌کن که اصلا ما چرا باید سرمایه‌کن تهیه کنیم و یک سرمایه‌کن خوب چه ویژگی‌هایی داره. اصلا آموزش بعدیمون رو هم از دست ندین، چون یک آموزش کاملا متفاوت و کاربردیه که میدونم خیلیاتون دنبالشین. اگر همین سبک از ویدیوهای آموزشی رو میپسندید، خوشحال میشم که با سابسکرایب کردن کانالمون ازمون حمایت کنید. حتما همون زنگوله کنارش رو بزن که به محض آپلود ویدیوها ازش مطلع بشی و بهش دسترسی داشته باشی. خیلی ممنون از همراهیتون.